سلام دوستان عزیزم، امیدوارم خوب و خوش باشین. فکر نمی کنم کسی باشه که یه برش کیک لطیف با عطر هل و گلاب کنار یه چای تازه دم توی عصرای پاییزی رو دوست نداشته باشه. این کیک یه افسانه جالب داره. میگن سالها پیش تو دل کویر ایران یه عروسی بوده که دوست داشته کیکی بپزه که همیشه یادآور عشق و آرامش باشه. برای همین میره از هر گل و گیاه یه چیزی برمی‌داره و داخل کیکش میریزه. از گلاب برای عطر و محبت، هل برای گرمی دل و از زعفرون به عنوان روشنی عشق استفاده می‌کرده. مردم اون زمان معتقد بودن هر کسی یه تیکه از این کیک بخوره دلش گرم میشه و خونش پر از عشق و آرامش. برای همین این کیک معروف میشه به کیک عشق ایرانی. حالا بیاین با هم این کیک خوشمزه و جذاب رو درست کنیم. آردو همراه بیکینگ پودر و جوش شیرین 3 بار الک می‌کنیم و کنار می‌ذاریم. چون مواد این کیک زیاده از قالب 25 سانت استفاده می‌کنیم. دیواره‌ها و کف قالب رو خوب چرب می‌کنیم. اگه قالب شما ساده است حتما داخلش کاغذ روغنی بندازین. زرده و سفیده تخم مرغ‌ها رو جدا می‌کنیم و سفیده ها رو با پره‌های همزن کاملا خشک و تمیز هم می‌زنیم تا کف کنه. حالا 1/3 شکر دستو رو توی 3 تا 4 مرحله بهش اضافه می‌کنیم و خوب می‌زنیم. برای اینکه کیکمون حسابی پفدار و لطیف بشه بهتره از تخم مرغ‌های بزرگی استفاده کنیم که وزنشون بین 62 تا 65 گرمه. سفیده ها باید در حدی فرم بگیره که وقتی ظرف رو برمیگردونیم از ظرف نریزه. اونا رو داخل یخچال میذاریم و میریم سراغ زرده ها. وانیل، پودر هل و بقیه شکر رو روی زرده ها میریزیم و با همزن میزنیم. زرده ها رو باید تا جایی بزنیم که کاملا کشدار و حجیم و سفید رنگ بشه. یادتون باشه وسط کار حتما 1-2 بار ظرف رو دورگیری کنین تا موادی که به دیواره ها چسبیدن هم با بقیه مواد مخلوط بشن. 1 پیمانه شیر داشتیم. روی زرده ها میریزیم و بعد زعفرون دم کرده غلیظ و گلاب رو اضافه میکنیم. حدود 10 تا 15 ثانیه با دور کند همزن هم میزنیم تا با هم ترکیب بشن. حالا روغن رو میریزیم و دوباره با دور کند 10 تا 15 ثانیه هم میزنیم و دیگه همزن رو کنار میذاریم. روغنی که استفاده میکنیم باید حتما روغن مخصوص پخت و پز باشه چون روغن سرخ کردنی طعم کیک رو خراب میکنه. ظرف رو دورگیری میکنیم و آردو توی 3 مرحله روی مواد الک میکنیم. هر بار که آردو میریزیم یه مقدار از سفیده ها رو هم اضافه میکنیم و خیلی آهسته با همزن دستی مواد رو به خورد هم میدیم. این مرحله رو با صبر و حوصله انجام بدین چون روی کیفیت نهایی کیک خیلی تاثیر میذاره. در آخر هم با لیسک مواد رو به صورت تا زدن زیر و رو میکنیم تا چیزی هم نخورده توی ظرف نمونه. یادتون باشه مواد رو زیاد هم نزنین تا پف سفیده ها نخوابه. مایه کیک رو به صورت چرخشی توی قالبی که چرب کردیم میریزیم و با یه سیخ چوبی هواگیری میکنیم. قالب رو 1 بار روی سطح کار میکوبیم و داخل فر از پیش گرم شده میذاریم. برای اینکه مطمئن بشیم کیکمون پخته شده یه سیخ چوبی داخلش میزنیم. اگر تمیز بیرون اومد آماده است. وقتی از داغی افتاد اطرافش رو آزاد میکنیم و روی توری خنک کننده برمیگردونیم. اگه از این مدل قالب استفاده میکنین بهتره همین که از داغی افتاد و یه کمی سرد شد کیک رو جدا کنین. به خاطر اینکه اگر مدت طولانی تری توی قالب بمونه عرق میکنه و ظاهرش خراب میشه. برای من یک کاری پیش اومد مجبور شدم برم بیرون. بعد از 1-2 ساعت که برگشتم همین اتفاق افتاده بود. یعنی کیک عرق کرده بود و یه مقدار کفش به قالب چسبیده بود. پس حواستون به این نکته باشه که کیکتون خراب نشه. برای تزیینش من از خامه قنادی استفاده کردم. شما میتونید از انواع کرم های زعفرونی که خیلی هم خوشمزن استفاده کنید. خامه قنادی که حالت بستنی آب شده داره با دور کند همزن 2-3 دقیقه میزنیم. بعد همزن رو کنار میذاریم و حدود 6 دقیقه زمان میدیم تا اگر یخی داخل خامه هست ذوب بشه. بعد کاسه رو دورگیری میکنیم و بهش گلاب،
عرق یا پودر هل و زعفرون غلیظ رو اضافه میکنیم و دوباره شروع میکنیم به هم زدن تا زمانی که خامه کاملا فرم بگیره. اگر دوست دارین کیکتون پرخامه باشه میتونید از وسط نصفش کنید و یه مقدار از خامه رو همراه مغز پسته وسط کیک بذارید و دوباره روش رو با خامه تزیین کنید. ترکیب این کیک خوشبافت و خوشمزه با خامه زعفرونی بی‌نظیره. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرین. راستی اینم بگم که ما کیک عشق ایرانی رو بیشتر به اسم کیک سوهان یا مسقطی میشناسیم، اما هر اسمی که روش بذاریم مهم اینه که عطر و مزه اصیل و ناب ایرانی داره. اگه دلتون میخواد آموزش کیک‌های خونگی بیشتری ببینین، حتما به پلیلیست کیک‌ها که لینکش رو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم سر بزنین. مثل همیشه خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین.